سلام، من در غرب لس آنجلس هستم، در نزدیکی خیابان وست‌وود و پرژن اسکوئر، و این منطقه تجاری هست. ساختمان‌هایی که دور و بر می‌بینید ساختمان‌های هستن عمدتاً تجاری، و در میان این منطقه یک آرامگاه خیلی خیلی کوچیک هستش به اسم پیرس برادرز، که اشخاص متفاوتی از جاهای مختلف دنیا با داستان‌ها و روایت‌های جالب توجهی اینجا خانه ابدیشون هستش و گرد هم آمدن، و شاید تصورش خیلی عجیب باشه. در چند قدمی من اون سمت آرامگاه مرلین مونرو هستش، بازیگر سرشناسی که در دهه 60 حقوقای به پا کرده در سینمای هالیوود، و شاید براتون جالب باشه که در چند قدمیش شخصی که مناقشات بسیار بسیار زیادی در تاریخ معاصر ایران رو به همراه داشته، اسمش و خط و ربطش اینجا آرامگاهش هست، خانه ابدیش هست. اینجا آرامگاه شعبان جعفری هستش که خیلی ها در تاریخ معاصر به نام شعبان بیمخ هم میشناسنش. و توی آرامگاهش نشانی از ورزشکار باستانی کار میبینید، و روی آرامگاهش البته الان پاک شده نوشته چو ایران مباشد تن من مباد، و ایشون چند سال آخر زندگیشون رو در لس آنجلس زندگی میکردن. و در این آرامگاه که یک آرامگاه نسبتاً گران قیمتی هم هست دفن شدن. مناقشات بسیار بسیار زیادی در تاریخ معاصر راجع به شعبان جعفری مطرح هستش، و عنوانی که داشته در سالهای پایانی زندگیش هما سرشار، روزنامه‌نگار ایرانی مقیم امریکا، یک مصاحبه طولانی رو با ایشون داشت و در نهایت کتابی حاصل این مصاحبه شد که در ایران هم بارها منتشر شد. هما سرشار از جولای سال 1999 برای تهیه کتاب دست به کار می شود، و در ماه مارچ 2002 کار نشر کتاب را به پایان رسوند. من اصلا طرفدار کاشانی بودم. طرفدار کاشانی بودم. طرفدار کاشانی ما رفتیم تو خونه صوبی دیدنش، گفت برین علازه دارم منفیات میره بیرون، برین نظرین بره بیرون. ما هم تا اون روز نمیدونستیم که مصدق با کاشانی اینا با هم بودن، خود نمیدونستیم اینا با هم زدن. و در این کتاب میتونیم لایه های ناشناخته ای از شخصیت شعبان جعفری رو به شبه ببریم، و مقدار کمی هم فیلم از ایشون باقی مونده، ولی اون چه که مسلم هست روایت لقبش یعنی شعبان بیمخ هستش که توی این کتاب توضیح میده راجبش، و فیلمی هم راجب این هستش که احتمالا در انتهای این گذاشت ما رو گذاشتن مدرسه، چند تا مدرسه عوض کردیم، از اون عنصری مدرسه بصیرت، مدرسه خدمت شما عرض کنم که اسلام، چند تا مدرسه عوض کردیم، بالاخره آخرش چهار کلاس درس خوندیم. ولی فکر کنم چهار کلاس اون وقت مثل دیپلم لیسانس حالا باشه، چون ما مد تا کلاس چهارم قرآن رو تموم کرده بودیم. خدا رفتگان شما رو بیانده، دیگه وقتی من دیگه مدرسه نمیدم درس نمیخونم، ما رو گذاشت توی قرخوبه. ما میرفتیم مدرسه، اون داشت از معلم می‌خواستیم بریم، همه بچه‌ها اینجوری می‌کردن به آقا معلم، گفتن برو بیرون. به منم گفت، من نمی‌گفتم اینجوری نمی‌کردم، همینجوری خودم می‌رفتم بیرون. وقتی برمیگشتم معلم می‌زد اینجاش، می‌گفت موقعش خرابه. سر همون جایی به ما گفتن این بیمخ و فلانش رو مامو. و این عنوان خیلی جالبه، در کتاب توضیح داده میشه که وقتی که ایشون می‌خواست سیتیزن آمریکا بشه چندین بار توی امتحان شرکت می‌کنه، و خب چون توانایی امتحان دادن رو نداشته به اون متصدی میگه که اصلا من به عنوان
شعبان بیمخ معروف هستم و ایشون در این کتاب روایت میکنه تنها جایی که این عنوان به کارم اومد این بودش که بتونم از اون امتحان سیتیزنشیپی عبور بکنم و اون امتحان به اصطلاح پس بشه. منظرمون سنگلج بود، بعد سنگلج خراب کردن، کردن پارک شهر. بعد از اونجا اومدیم تو تکیه دباخونه. تکیه بود، تکیه قدیمی بود که توش مسجد بود و امامزاده بود و سقاخونه بود و این حرفا. شعبان جعفری در چند سال آخر زندگیش اینجا در میان ایرانی‌ها زندگی نسبتاً آرامی داشت، در یک خانه یک خوابه کوچیکی زندگی می‌کرد و این چند سال رو تنها زندگی می‌کرد، ولی بین ایرانی‌ها به خصوص ایرانی‌های قدیمی مورد عزت و احترام بود و زندگی اومدم از مملکتم بیرون. 57 سالم بود، الان 81 سالم شده. خودم نفهمیدم این عمر چطور رفت. 4 روز دیگه هم هست میره تموم میشه، ما میریم به کارمون. نه اهل سینمام، نه اهل تئاترم، نه اهل کابارم، اهل اینجام هیچ چیستم. هیچ کجام نمیرم، مشروبم نمیخورم، سیگارم نمیکشم، حتی چای هم نمیخورم. من 22 درست 23 ساله که همینجور تنها دارم زندگی میکنم. به نظر گفتگویی که با همو سرشار داشت از لابلاش میشه پی به این شخصیتش برد. من نمیخوام هیچ قضاوتی راجع به شخصیتش بکنم، تنها خواستم راجع به گذر دوار تاریخ صحبت بکنم و اینکه آدم‌ها چه سرنوشتی پیدا می‌کنن از 28 مرداد 32 تا اینجا و امروز در غرب لس آنجلس. از تهران از من می‌پرسن که آقای جعفری چی کار می‌کنی توی لس آنجلس؟ میگم هیچ، روزا استراحت می‌کنیم که شبا بتونیم بخوابیم. چی کار داریم بکنیم؟ اینجا کاری ما اینجا دورخونه که نیست، ورزشگاهی که نیست، نمیشه این کارم شغل ما این ورزش باستانی و این حرفا و مدیریت و اینا، ما اینجا که نداریم این چیزا رو که سرنوشت آدم ها هیچ کس نمیتونه از سرنوشت خودش پیش بینی دقیقی داشته باشه و آینده رو پیش بینی کنه. باور این که یک روز شعبان جعفری در کنار مریلین مونرو آرام گرفته باشه خیلی دور از ذهن ممکن بود باشه برای خیلی ها، ولی واقعیتی هستش که امروز هست و در حال شعبان جعفری گره خورده به تاریخ معاصرمون و اتفاقات زیادی رو اولی تختی و امیر حمیدی و زندی و اصلا کورفرز اونم منم یه سال کشتی میگرفتم که بعد گذاشتم که پیشنهاد میکنم اگر علاقه من به تاریخ معاصر هستیم و علاقه من هستیم راجع به این شخصیت اطلاعاتی پیدا بکنید، کتاب هما سرشار رو حتما بخونید، توی کتاب فروشی ها در دسترس هست و فیلم های کمی هم از ایشون به یادگار مونده به عنوان یک سند تاریخی برای اینکه پی ببرید به این شخصیت که در تاریخ هست ولی آنچنان که باید و شاید وزن تاریخی مهم و پر اهمیتی نداره. به نظر میرسه که ناخواسته و نادانسته و ناآگاهانه غلطیده شده در بستر خیلی از حوادث و رخدادهای تاریخ معاصر، به ویژه در هولوحش 28 مرداد. من تا 28 مرداد عصر کردم تو زندان بودم، تا 2 بعد از ظهر 28 مرداد تو زندان بودم. 28 مرداد که زاهدی از اون بیسیم که رفته بودن بیسیم رو گرفته بودن میان شهربانی میفرستن عقب من تو زندان رو من میبرن بیرون. و بعد از اون هم چندین سال آخر رو تمرکز داشت روی ورزش باستانی و سرپرستی فدراسیون ورزش باستانی رو در پیش از انقلاب بر عهده داشت و زندگی پرفراز و نشیبی هم بعد از انقلاب داشت. سالهای سال از کشورهای مختلفی عبور کرد تا در نهایت اینجا با زندگی بدار کنه.